فکر میکنم وقت این رسیده که از وقتی صبح بلند میشیم نگاه آفتاب بکنیم که از کدوم طرف داره طلوع میکنه. کم کم وقتش رسیده. من این سوره رو همیشه میخوندم، نمیتونستم هضمش بکنم. 28 سال از زمانی که منو فرستادن مکتب خونه، قبل از انقلاب یا قبل از انقلاب، شاید بیشتر، نزدیک 35 ساله، 28 ساله که ما رفتیم، بالاخره 27 ساله که رفتیم مدینه و برگشتیم. 35 سال تقریبا که برای اولین بار یا بیشتر 36 سال ما را فرستادن مکتب خونه. از همین سوره های قصار آخر قرآن شروع کردیم تا رسیدیم به اذا السماء انفطرت، اذا البحار فجرت، اذا البحار سجرت. این آیات چیه؟ معنیش نمیفهمیدیم. رفتیم درس خوندیم، رفتیم دانشگاه اسلامی، بازم خوندیم، تفسیرش خوندیم، اذا البحار فجرت، اذا البحار سجرت. تفسیرش خوندیم، معنیش فهمیدیم، هضمش برای ما مشکل بود. که خداوند میگه یکی از نشانه های آخر الزمان این که دریا منفجر میشود، اذا البحار فجرت. دریا منفجر میشود. چطوری منفجر میشود؟ ما انفجار بمب دیده بودیم، انفجار دریا رو ندیده بودیم. در جای دیگه می اذا البحار سجرت، دریا به جوش می آید، یک پارچه جوش می شود، مثل آبی که روی آتش گذاشته باشند، با گرمای دمای بالا اون آب جوش بکنن، چطوری قلقل می کند. خدایا کی می شود این آبهایی که پیش پای ماست، فاصله خانه های ما و شما تا دریا یک قدم بیشتر نیست، پا بذاریم از خانه در بیایم تو آبش خنکه. اگر این منفجر بشود، اگر این به جوش بیاید، افروخته بشود، چه می شود؟ تفسیرش هم خونده بودیم اما نمیتونستیم درست هضم بکنیم تا اینکه خداوند در جریان سونامی اقیانوس هند نشونمون داد که چطوری دریا منفجر می شود و چطوری دریا به جوش می آید. کوههای آتشفشانی که در اون منطقه بوده با اون زلزله قویی که زیر آب 9 رشتر زلزله میشه، زمین جا به جا میشه، مواد مذاب داغ میاد چه وارد آب دریا میشود. از کوههای آتشفشانی که پلم شده بوده توسط خداوند، یک دفعه در نتیجه فعل و انفعالات زیر زمین با زلزله قوی که میشه، جا به جا میشه، روان میشه، فعال میشه، به دریا میریزه و دریا رو به جوش میاره و بعد با قدرتی که خدا میداند چه قدرتی است، آب منفجر میکنه 30 متر 50 متر در هوا و با سرعت 800 کیلو 700 کیلو در ساعت به اندازه سرعت هواپیما این انسانهایی که کنار ساحل بودن همه رو دنبال میکنه. این فیلم سونامی رو ببینید که چطوری این انسانی که این همه ادعا داره چون موشی پا به فرار گذاشته، این انسان گردن کلفتی که در مقابل خدا ایستاده، معصیتشو به رخ خدا میکشه، طرفداری از شیطان و ابلیس داره به رخ خدا میکشه. من در صف دشمن تو ایستادم، از نعمت تو هم استفاده کردم. چطوری ذلیل میشه؟ یک موج آب میاد 50,000 نفر رو بلند میکنه، کشتی 600 تونی آهن رو بلند میکنه، روی یک روستا میذاره و دفنشون رو زیر روی همون کشتی قرار میده. آب رفته اما کشتی مونده. 600 تن کشتی روی یک روستا همونجا دفنشون کرده و سنگ قبر و الحدشون شده. و خیلی از جسدهایی که تو همین فیلم ها نشون میدهند آثار سوختگی، جسدهایی که نجات پیدا کردن پوستشون کبود و سیاه شده بوده، مال آب جوشی که اول اون آب جوش اونها رو سوزنده، بچه پرتشون کرده به ساحل. پناه به خدا، باور بکنیم ما از 4 طرف محاصره آبیم. این جزیره از 4 طرف محاصره آبه.
26 سال پیش در دانشگاه مدینه بودم. دوستانی از جزر مالدیو در اقیانوس هند، چند تا نقطه بیشتر نیست تو اقیانوس، 350,000 نفر جمعیت اون کشوره. دوستان خوبی داشتیم از مالدیو یا مالدیف، بزرگترین جزیره مرجانی دنیا که بالاترین درآمد اون کشور از همین توریستایی است که میان برای بازدید و تماشای اون جزر مرجانی. این دوستان به من میگفتن که انگلیس به ما اطلاع داده که بعد از 20 خورده سال، 25 سال جزیره شما زیر آب میره. این صحبت چند سال پیشه. بعد از 25 سال، بعد از 30 سال جزیره شما زیر آب میره، محو میشه. و ما فکر میکنیم که این ترفندهای استعماری است، چون نظرشون به این جزیره هست میخوان ما را از این جزیره خارج بکنن، خودشون تصاحب بکنن و ما را با ایجاد رعب و وحشت در جامعه ما را ضعیف و متزلزل بکنن. دیگه من از اون روز هم دیگر رو ندیدیم. اونها رفتن به کشورشون، ما هم برگشتیم به کشورمون. آب از روی این جزیره رد شده و این جزیره رو تقسیم کرده، جزیره های جدید رو درست کرده، جزیره هایی که به هم وصل بودن جدا کرده، فاصله انداخته، از نیست جزیره های جدید درست کرده، یک جزیره هایی را بلعیده با افرادش و جزیره هایی رو درست کرده. سبحان الله، قدرت خدا. کجا هستن اون دوستانی که تو دانشگاه اسلامی مدینه با هم میخوندیم؟ بحث انگلیس نبود، بحث این که پیشرفت علم به اونها نشان داده که بالاخره این مناطق در خطر، در معرض خطر تسونامی است. ژاپن در معرض، کالیفرنیا در معرض، پله ها و سکوها و سدهای بزرگ بتونی رو جلو شهرشون، ساحلشون درست کردن که مردم بتونن در این فاصله فرار بکنن. این المفر. شیخ خالد راشد در نوارش میگه که خدایا ما چه کاری کردیم که قهر تو را اینطوری به جوش آورده؟ خدایا ما چه کاری کردیم که خودمون نمیدونیم که تو اینطوری عوض شدی نسبت به ما؟ شیخ راشد میگه من در روز 20 یا 19 رفتم اونجا برای مأموریت. در اون روز 900 نفر، روز 19 روز 900 نفر جسد دفن میکردیم. روز اول چه بوده؟ اذا البحار سجرت، آب و جوش میکنه، آتش فشانها رو فعال میکنه، میریزه تو دریا رو به جوش میاره، بعد منفجر میکنه. خدا نمیتونه که اینا از روی سر ما رد بکنه به اون طرف؟ همین سونامی مدش آمد تا روستایی در شرق جاس، بهش میگن روستای بیاهی. 1 کیلومتر آب در خشکی پیشروی کرد. ما رفتیم اونجا یک مدرسه درست کردیم. 1 کیلومتر آب در ساحل پیشروی کرد، اما سطح آب دیگه وقتی مدش از اونجا، چون که متصل به بحر عمان بود دیگه، کشور مسقط، کشور عمان، کشور یمن، همه اعلام کردن که 5 متر ارتفاع آب دارن همراه با اون سونامی. یعنی شبش یا صبح روز بعدش که 5 متر ارتفاع آب دارن. امارات و این کشورهای خلیج فارس همه احساس وحشت کردن، آماده باش شدن. خداوند میتونه. توبه لازمه. توبه به انسان ثبات میده، توبه به انسان ایمان میده، توبه به انسان خدا میده. با ارزشترین چیزی که توبه به تو میده خدا بهت میده. حیف نیست با یک کلمه میتونی خدا رو داشته باشید. استغفر الله. باور بکنی توبه کردن یعنی همین، این که به الله بگی استغفر الله، خدایا به درگاه تو توبه کردم، الله مال تو میشه. و بعد اینکه الله مالت شد، الله وعده داده اگر کسی الله رو در زندگی مد نظر قرار بده، الله همه مخلوقات زمین و آسمانش رو در اختیارش رام میکنه، مسخرش میکنه. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری.